ایران 1404. آیا جمهوری اسلامی در آستانه تغییرات بنیادین است؟ درود بر شما. به عبدی مدیا خوش آمدید. ایران در یکی از حساس‌ترین مقاطع تاریخی خودش قرار داره. دولت پزشکیان بر سر کار، مذاکرات سرنوشت‌ساز ایران و آمریکا در جریان و آینده رهبری و ساختار قدرت با پرسش‌های جدی روبرو شده. آیا دولت جدید توان ایجاد تغییرات واقعی رو داره یا در برابر هسته سخت قدرت متوقف خواهد شد؟ سرنوشت مذاکرات ایران و آمریکا چه خواهد شد؟ آیا جناح تندرو از اون برای اهداف خودش بهره برداری میکنه؟ اقتصاد ایران به کدام سمت میره؟ سقوط ارزش پول ملی و بحران معیشتی تا کجا ادامه خواهد داشت؟ و در نهایت آیا جمهوری اسلامی در مسیر تغییرات اساسی قرار گرفته؟ در این برنامه با علی جنتی، سیاستمدار و وزیر سابق فرهنگ و ارشاد اسلامی، درباره این پرسش‌های کلیدی گفتگو خواهم کرد. جناب آقای جنتی، خوش آمدید به عبدی مدیا. سال نو مبارک. خیلی ممنونم از وقتی که به من اختصاص دادید. سلام بر شما. خیلی تشکر میکنم از اینکه فرصتی در اختیار من قرار دادید. من هم سال نو رو به شما تبریک عرض میکنم. امیدوارم که سال جدید سالی پربار پربرکت برای شما و برای همه ملت ایران باشه و ما شاهد رونق اقتصادی در کشور، شاهد شکوفایی، شاهد رفاه مردم باشیم. انشالله. عید دیدنی کجا رفتید؟ جایی تونستین سر بزنید؟ رسیدید؟ ماه رمضان هم بوده، نمیدونم افطاری جایی دعوت شدید؟ چون ماه مبارک رمضان بود اصولا دیگه اون حالا هوای عید دیدنی رو نداشت، با توجه به اینکه مصادف با شب‌های قدر هم شده بود. دقیقاً دیگه معمولا کسی رفت آمد نمی‌کرد، همه گذاشتن بعد از ماه مبارک رمضان و بعد از عید فطر دیگه دید و بازدیدها رو شروع کنن. خب دیگه الان نزدیک عید فطر هم هستیم دیگه. عیدین به قول علما چجوری میگن؟ نمیدونم، میگن عیدین دیگه، درسته؟ اگه دو تا عید باشه میگن عیدین دیگه. آره، عیدین شما مبارک باشه. اگه اجازه بدیم بریم وارد بحث بشیم. شرایط خیلی خاصی رو داشتیم در سال پیشین، از سقوط هلیکوپتر آقای ابراهیم رئیسی گرفته تا انتخابات و مسائل حملات نظامی یا تقابل نظامی بین ایران و اسرائیل. اتفاقات خیلی شاید عجیب غریبی افتاده. فکر می‌کنید این سال 1403 اگر بخواید نمونه‌ای بگید، سالی رو بخواید مشابه سال 1403 بگید، کدوم سال رو شما مشابهت میدونید؟ شرایطی که ما در سال 1403 دیدیم یه مقداری مشابه حوادثی است که در سال 60 اتفاق افتاد در ایران، یعنی انفجار مقر حزب جمهوری اسلامی و شهادت بیش از 70 نفر از حالا شخصیت‌های مختلفی که در کشور صاحب نفوذ بودن. بعد شهادت مرحوم رجایی بود، شهادت مرحوم باهنر بود و حوادث بسیار سنگینی در اون سال در کشور اتفاق افتاد. حالا در سال 1403 هم حوادثی ما در داخل کشور داشتیم، مثل حادثه سقوط هلیکوپتر رئیس جمهور سابق، و همین که در خارج از کشور خب جاهایی که هواداران جمهوری اسلامی بودن، حالا چه در لبنان که بسیار ضربه سنگینی بود برای جمهوری اسلامی، شهادت سید حسن نصرالله و جمع قابل توجهی از فرماندهان ارشد حزب الله و همینطور تعداد زیادی از وابستگان به حزب الله که تو حادثه پیجرها اینها به شهادت به دچار آسیب شدن یا به شهادت رسیدن، و همینطور مسئله غزه، واقعا حوادثی که در غزه اتفاق افتاد و خب از 7 اکتبر سال قبلش هم شروع شده بود. به هر حال حوادث بسیار سنگینی بود که ما شاهدش بودیم و خب بعدش هم درگیری بین ایران و اسرائیل که خب اون هم به هر حال یک حادثه بسیار سنگینی بود. یا حالا برای جمهوری اسلامی هم
حمله‌ای که جمهوری اسلامی کرد به اسرائیل خب یک حادثه نوعی بود. فکر میکنم که در تاریخ اسرائیل سابقه نداشت که یک کشوری اینجوری حمله بکنه با اون تعداد پهپاد یا موشک. و همین که خب حملاتی که اسرائیل هم به ایران داشت طبیعتا از نظامی آسیب‌های فراوانی رو به جمهوری اسلامی زد. بعد از اونم که انتخابات آمریکا شد و عرصه معادلات تغییر کرد، یعنی انتخابات جمهوری اسلامی شد، آقای پزشکیان در بهار ریاست جمهوری، یعنی در روزی که در مجلس مراسم تحلیفش بود، اون اتفاق و شهادت هنیه بله در تهران اتفاق افتاد. همون موقع برخی تحلیل کردن سالی که نکوست از بهارش پیداست و تحلیل کردن که تنش‌ها افزایش پیدا میکنه. من اگر اجازه بدید یه مقدار برگردم به این مدت زمانی که از دولت آقای دکتر مسعود پزشکیان میگذره. من میخوام بدونم که نظر شما چی است؟ چقدر آقای پزشکیان تونسته توی این مدتی که، چون برمیگردم به سیاست خارجی بعدن، میخوام بدونم آقای دکتر پزشکیان چقدر تا الان تونسته حداقل رضایت هوادارانش رو و بعد از اون مردم رو جلب بکنه به نظر شما؟ ببینید آقای دکتر پزشکیان خب به نظر من در ابتدایی که اصلا ایشون اومد ثبت نام کرد، شاید خودش هم اعتقاد نداشت که در انتخابات پیروز میشه. بیشتر هدفش این بود که بیاد ثبت نام بکنه، حالا اگر تایید صلاحیت شد کمک بکنه به مشارکت بیشتر مردم در انتخابات و به قول معروف تنور انتخابات رو گرم بکنه، نه اینکه به عنوان رئیس جمهور انتخاب بشه. خب ایشون ما ثبت نام کرد و برخلاف انتظار هم تایید شد صلاحیتش توسط شورای نگهبان و بعد اومد وارد میدان شد. خب هم اصولگراها هم اعتدالگرایان هم همه کسانی که حالا با اون جریان اصولگرا موافق نبودن آمدن پشت سر ایشون ایستادن و نهایتا خب ایشون در انتخابات پیروز شد. شعاری که ایشون از روز اول میداد شعار وفاق و همدلی بود. حتی در مبارزات انتخاباتی هم همیشه ایشون تاکید میکرد که دعوا نکنیم، ما باید با همدیگه کار کنیم، با همدیگه بایستی کشور رو بسازیم. خب این حرف بسیار خوبیه، اصل حرف. و بعد هم مسئله وفاق رو ایشون پیش کشید به طوری که الان دولت آقای پزشکیان رو به عنوان دولت وفاق میگن. حالا بعضی هم به غلط میگن دولت وفاق ملی که ربطی به وفاق ملی نداره. هدف ایشون اینه که خب من در دولتم باید از عناصر دیگری که 100% هم با من موافق نیستن یا حتی در دوران انتخابات ریاست جمهوری مخالف من بودن از اونها هم استفاده بکنم. و خب همین کار رو الان در دولت خودش انجام داده. یعنی در خود کابینه هم افرادی الان هستن که سیاست‌های آقای پزشکیان رو کاملا قبول ندارن ولی در این حال تو کابینه هستن. تو رده‌های دیگری بعد از وزرا یا معاونان رئیس جمهور هم در بین معاونین رؤسای سازمان‌ها تعدادی هستن که اصولا سیاست‌های دولت آقای پزشکیان رو قبول ندارن. همینطور در بین استانداران و مدیران کل استان‌ها دیده میشه که افرادی از جناح مقابل ایشون الان تو پست‌های مدیریتی قرار گرفتن. خب ایشون با حسن نیتی که داشت خواست از همه نیروها استفاده بکنه ولی عملاً این باعث شده که بسیاری از طرفداران خودش رو به تدریج داره از دست میده و کسانی که حالا در انتخابات اصلا تو ستاد ایشون بودن یا مسئول ستاد ایشون بودن الان احساس میکنن که اینها هیچ نقشی در این دولت ندارن، در مقابل یه ده افراد که کاملا مخالف بودن آمدن و الان
در دولت حضور دارن. خب اگر آقای پزشکیان میخواست هم نمیتونست اینها رو بیاره دیگه، یعنی اصلاح طلبان شناسنامه دار یا کسانی که به هر نحوی در واقع اتهام‌هایی داشتن، چه توی دادسرای عمومی انقلاب چه در دادگاه ویژه روحانیت، کسانی که به هر نحوی براشون پرونده تشکیل شده بود، اون فیلتر نهادهای امنیتی، من الان مطلع هستم که بسیاری از افرادی که الان در دولت در جاهای مختلفشون به کارگیری شدن هنوز استعلاماشون جوابش نیومده. یعنی این تقابلی که وجود داره بین، نمیخوام بگم تقابل یا تعامل یا هر چیزی، این مواجهه بین نهادهای اطلاعاتی امنیتی با مطلوب رئیس دولت به نظرم به آقای پزشکیان یه چیزی رو نشون داد که این هسته سخت قدرت، این فضای سیاسی با تصوراتش، اون چی که در پیش از در واقع در حین انتخابات تصور میکرد این مقدار متفاوت شده. اینطور نیست به نظرتون؟ چرا همینطوره دیگه. یعنی الان به هر حال خیلی از مدیرانی که ایشون میخواسته به کار بگیره خب عملا تایید صلاحیت نشدن. خب این خودش یه مشکل. یک بار خود وزیر علوم و تحقیقات رسما اعلام کرد که من 40 نفر از کسانی رو که حالا به عنوان مدیر برای رؤسای دانشگاه‌ها جاهای مختلفی پیشنهاد کردم همینطور مونده و پاسخ مثبتی نگرفتم از دستگاه‌های ذی‌ربط که بایستی تایید صلاحیت بکنن. این هستش، ولی در این حال عناصر دیگری هم بودند که این مشکل رو نداشتن ولی در این حال ایشون به کارگیری نکرده. یعنی یک مشکل جدی که آقای دکتر پزشکیان داره در انتخاب نیروهاش هست. یعنی شما ببینید که مثلا ایشون یه معاون اجرایی گذاشته که این معاون اجرایی خب یکی از پزشکانی است که در دوران دانشگاه ایشون با ایشون آشنایی داشته، بعد هم این رفاقتشون ادامه پیدا کرده. در یه دوره هم که ایشون وزیر بهداشت درمان بودن خب ایشون به عنوان معاونش ایشون رو انتخاب کرده، ولی یه پست مهم اجرایی کشور رو با اختیارات فراوان در اختیار ایشون قرار داده. و یا معاون پارلمانیش که خب از روز اول این دوتا انتصاب جز اولین انتصابات ایشون بود که معاون پارلمانیش که اصلا یک روز هم تو پارلمان نبوده یا اصلا شرایط پارلمان رو نمیدونسته، در شهر تبریز اونجا عضو شورای شهر بوده یا صاحب یک باشگاه بوده، چون آورده گوشته به اون معاون پارلمانی. و بعد هم خب عناصر دیگری رو به کار گرفته که به نظر من میتونست نیروهای بهتری که صاحب صلاحیت بودن رو به کار بگیره. و بعد این باعث شد، این نوع انتخابات باعث شد که شخصیت‌های بسیار بارزی که امید میرفت که در دولت آقای پزشکیان نقش اساسی داشته باشند و بتوانند بسیاری از کارها رو پیش ببرن، مثل آقای دکتر طیب نیا که خب از ابتدا برای معاونت اول رئیس جمهور مطرح بودیشون که بیاد به عنوان معاون اول. خب به عنوان معاون اول که انتخاب نشدشون. بعد یه پروژه بزرگی رو در اختیار ایشون گذاشتن، همین بحث ناترازی ها که شما برای این ناترازی ها بشینید یه برنامه بنویسید. خب ایشون هم چند تا کمیته تشکیل داد از اساتید دانشگاه، از شخصیت های مدیران اجرایی که بودن و در طول یه مدتی ظرف مثلا 1-2 ماه یه برنامه خیلی مفصلی ایشون تهیه کرد، آماده کرد. خب بعد شرایط فراهم کردن، ایشون از دولت اصلا رفت بیرون. یا از ابتدا مثلا یکی از کسانی که خب خیلی همراهی با ایشون داشت تو مبارزات انتخاباتی، خب آقای دکتر ظریف که واقعا تمام توانش رو گذاشت برای پیروزی آقای پزشکیان و قطعاً آقای ظریف نقش مؤثری در انتخاب آقای پزشکیان داشت. خب ایشون خب یه شرایطی براش پیش آوردن که خب رئیس جمهور هم باید میستاد
محکم هم دفاع میکرد و ایشون در دولت خودش حفظ میکرد. خب اون هم به همین ترتیب بود. یا آقای آذری جهرومی که خب اون هم در انتخابات بسیار با ایشون همراهی کرد و مؤثر بود، در شهرستان‌های مختلف میرفت. خب اینا از دولت کنار گذاشته شدن، افراد دیگری آمدن و نتیجهش این شده که خب ایشون به تدریج بسیار از هواداران خودش رو داره از دست میده. دقیقاً به آقای ظریف اشاره کردید. به نظرم نقشی که آقای ظریف برای آقای پزشکیان داشت همانند نقشی بود که آقای هاشمی رفسنجانی برای آقای روحانی بازی کرد. یعنی اگر هاشمی برای روحانی نمی آمد، روحانی اون جایگاه رو نداشت، و اگر ظریف برای پزشکیان به این قامت به میدان نمی آمد، آقای پزشکیان این اقبال رو نداشت. نکته اینجاست، به نظر میرسه که آقای پزشکیان کارت های خودش رو درست بازی نکرده. اون امتیازهایی که داشته، اون ماحصل مدیریتی که داشته، مثلا در مورد آقای ظریف که من یادداشت نوشتم که ظریف یار دیروز و بار امروز، دیگه خود آقای پزشکیان هم یه جوری فکر می‌کنم دیگه آچمز شده بود، نمیدونست که چی کار باید بکنه. به نظر میرسه که آقای پزشکیان بایستی که پیش از همه، یعنی وقتی یک معاونت جدید داره درست میکنه، وقتی ساختاری میخواد دست بزنه، یعنی برای اون آدم یک ساختاری اومده درست کرده، به نظر میرسه که او بایستی که بره با آیت الله خامنه‌ای این رو دقیق کامل ببنده، نه اینکه آقای خامنه‌ای بیاد و بگه که من مخالف نیستم. عدم مخالفت مهم نیست، بایستی موافقت گرفته میشد و از طرفی با لایه‌های مختلفی که در ساختار قدرت وجود داره آقای پزشکیان باید تعامل خودش رو میکرد. به نظرم میرسه که آقای پزشکیان شاید الان فی المجلس به ذهنم رسید در این زمینه ها هم خوشباوری داشت و فکر میکرد که الان دیگه رئیس جمهور شده و دیگه همه کار در دست اوست، و از یک طرف دیگه هم یک بی‌توجهی هایی رو هم یا بی‌تجربگی هایی رو هم در هسته سخت قدرت انجام داده. خب بله، شون بالاخره باید روی خیلی از مسائل پافشاری بکنه. حالا تنها یک بحث آقای ظریف هست و یا عناصر دیگری که خب میتونستند در دولت ایشون بسیار مؤثر باشن، حالا هم از نظر اقتصادی، هم از نظر سیاست خارجی، هم از نظر سیاست داخلی. واقعا افرادی بودن که میتوانستن با تجربه‌ای که دارن خیلی مؤثر باشن. خب چون هیچ پافشاری نکرد روی ایستادن اونها. حالا مثلا آقای طیبیان هیچ مشکلی از این جهت نداشت. خب چرا ایشون اجازه داد که آقای طیبیان از دولت خارج بشه؟ چرا گذاشت در داخل دولت بعضی شرایطی برای ایشون ایجاد بکنن که مجبور بشه این دولت رو اصولا ترک بکنه و بره؟ اینا اشکالاتی است که به هر حال ایشون وجود داشته، حالا درش هست. روی مسائل دیگری هم باید پافشاری میکرد. حالا هم بحث مثلا فیلترینگ، خب یه چیز خیلی ساده است. نهایتا ارجاع دادن به شورای عالی فضای مجازی، اونجا ما را گفتن فقط واتساپ یا مثلا گوگل پلی فقط فعلا اجازه میدهیم که یه وسیله ارتباطی فقط باشه، بقیه سایت ها و اپلیکیشن هایی که الان اینا ممنوع هست همینطوری به حالت فیلتر خب ایستاده. خب یکی از شعارهای اساسی که ایشون دوره انتخابات ریاست جمهوریش میدن که میخوان فیلتر رو بردارن. همین یک کار رو هم به صورت کامل ایشون انجام نداد. حالا تو بحث حجاب نسبتاً به هر حال ایشون خوب به میدان اومد و رسما اعلام کرد که من این قانون رو که به عنوان قانون عفاف و حجاب تصویب شده اجرا نمی‌کنم. خب ایستاد، واقعا ایستادگیش خیلی خوب بود، ولی تو خیلی از مسائل دیگه میتونست پافشاری بکنه، بیسته و وعده هایی رو که به مردم داده بتونه اون وعده ها رو عمل بکنه. آقای جنتی، من میخوام اینجا به یه نکته اشاره بکنم، چون بسیاری از این مواردی که شما فرمودین از بحث موضوع فیلترینگ یا لایه حجاب، من حداقلش حتی همین ایستادگی در مقابل لایه حجاب رو به پای آقای پزشکیان نمیتونم بنویسم، به خاطر اینکه اینها هر کدوم مصوباتی داره. در شورای عالی امنیت ملی در واقع تصمیمی گرفته شده که خب شورای عالی امنیت ملی رئیس جمهور یک عضوش هست و مصوبات شورا
و تصمیمات شورا، چه شورای عالی فضای مجازی باشه، بدون استحضار آیت الله خامنه‌ای، بدون تایید ایشون اصلا محلی از اعراب نداره. یعنی شورا، اون چی که از شورا بیرون میاد بدون نظر آیت الله خامنه‌ای هیچ اعتباری نداره و اونجاست که در واقع با استعانت از اون امضا و اون تاییدیه و اون مصوبه ولی مطلقه فقیه هستش که حتی مصوبات شورا موافق قانون قرار میگیره و میتونه حتی موافق، نیازی به مصوبه مجلس هم نداره. به همین دلیل هستش که مجلس هم نمیتونه معارضه بکنه. یه مثال دیگه میزنم، در ریاست جمهوری فردی رو مثال میزنم که شما هم با او کار کردید، آقای هاشمی رفسنجانی. زمانی فردی میاد و به یک میز و صندلی یک اعتباری میده و زمانی هست یک فردی میاد و از میز و صندلی میخواد اعتبار بگیره. به نظر میرسه که آقای پزشکیان اون چنان که باید و شاید نتونست جایگاه مستحکمی در مذاکراتی که بایستی انجام بده با آیت الله خامنه‌ای و در واقع خروجی هایی که باید بگیرن نتونسته داشته باشه. یا نمیدونم هنوز آقای پزشکیان ممکنه ندونه که کد تنکیه به اصطلاح یا قدرت در کجاست، یا چطور بایستی که حتی اگر بخواد فیلترینگ رو برداره باید از کجاها و چه مجاری عبور بکنه. چون به هر روی اگر بخواد مصوبه شورای عالی فضای مجازی رو بگیره، از اون طرف دادستانی و قوه قضاییه هم هست، نمی شود بدون هماهنگی با لایه‌های قدرت در ساختار واقعی جمهوری اسلامی، قدرت در جمهوری اسلامی بیاد و هر کدوم از این قول‌ها رو، وعده‌ها رو عملی بکنه. من نمیدونم اون وعده‌هایی که آقای پزشکیان داده آیا واقعا وعده سر خرمن بوده و اون موقع میدونسته که این وعده‌ها عملی نمیشه، یا اون موقع تصور دیگه‌ای داشته. خب قطعا تصور داشته که این وعده ها رو میتونه عمل بکنه، چون همیشه ایشون اولا در مبارزات انتخاباتیش خیلی وعده نمیداد. خودشم میگفت من وعده بی جهت نمیدم، ولی رو اون مواردی که یک دو موردی که ایشون وعده داده بود بارها گفت که خلاص من گردنم رو گرو میگذارم که اگر نتونستم وعدم رو عمل بکنم میرم کنار. اصلا این بحثی بود که در دوران مبارزات انتخاباتش میکرد. ببینید در مسئله شورای عالی امنیت ملی درسته که تمامی مصوبات شورای عالی امنیت ملی در صورتی ابلاغ خواهد شد که به تایید مقام معظم رهبری برسه، این اصل هست. ولی به خصوص حالا در مسئله حجاب به نظر من با توجه به مخالفت جدی که ایشون این داستان داشت، رهبری هم به مخالفت ایشون توجه کردن. یا در بعضی از مسائل دیگه ببینید این که ما باید این وعده صادق 3 رو عمل بکنیم یا نکنیم، بار سوم حمله بکنیم به اسرائیل، نباید حمله بکنیم به اسرائیل. فکر میکنم در شورای امنیت ملی شاید ایشون تنها فرد بود که محکم ایستاد جلو این داستان. آقای پزشکیان بله و یا احیانا بعضی از افراد دیگری که حالا تو دولت بودن و همراه ایشون بودن در شورای عالی امنیت ملی، اونها هم مخالفت داشتن با اینکه این حمله صورت بگیره. خب طبیعتا رهبری هم توجه میکنه که کی رئیس جمهور هست. شما حساب بکنید اگر آقای جلیلی اون وقت رئیس جمهور بود حتما این حمله انجام میشد و تبعاتش رو باید کشور تحمل میکرد. اینه که حالا در این جهتش فکر میکنم که خب ایشون بعضی جاها استراتژی‌هایی که کرده خیلی خوب بوده، اما حالا بالاخره اون انتظاری که شما از آقای پزشکیان دارید نباید مثل انتظاری باشه که مثلا از آقای دکتر روحانی دارید. بالاخره تجربیات افراد با هم مختلفه. خب ایشون از اولش هم که آمد ادعایی نداشت، توی مبارزات انتخاباتیش هم گفت من الان برنامه ندارم، ولی از همه کارشناسان و متخصصان در رشته‌های مختلف استفاده میکنیم. ولی من خودم ارزیابیم اینه که در طول این چند ماه گذشته هم ایشون هیچ برنامه ارائه نکرده برای حل مسائل اقتصادی. هر بار هم که صحبت میشه میگه متخصصین باید اینها بررسی بکنن ببینن که چه جوریه، یا کار رو ما واگذار میکنیم به کارشناسانشون که دارن در این زمینه کار میکنن، یا نوید میده که حالا ما داریم برنامه ریزی میکنیم برای اینکه کاری
مثلا این مشکلات ناترازی ها و مسائل مشکلات اقتصادی حل بشه، ولی اینکه یه برنامه مدون قابل قبولی به جامعه ارائه بکنه که من میخوام مثلا در طول این 4 سال اگر سر کار بودم این 4 تا کار رو به نتیجه برسونم با این برنامه. من چنین برنامه ندیدم از ایشون که ارائه بکنم. صحبت از استعفا هم کرده، فکر می‌کنه اصلا عملی هست یا اصلا آقای پزشکیان جرأت، جسارت، شهامت استعفا دادن رو داره؟ ایشون که جرأتشو که داره، قطعا جرأتشو داره. حالا باید دید که اصلا ایشون تحمل این رو داره که برخی از مشکلات سنگین رو تا آخر تحمل بکنه یا نه. اون بیشتر محل بحثه. یعنی واقعا فکر میکنم که گاهی ممکنه انقدر مشکلات رو سر ایشون بریزه که ایشون یه مرتبه احساس بکنه که نمیتونه مسائل رو حل و فصل بکنه، بگه خب من به مردم قول دادم که این مشکلات رو از سر راه بردارم، الان احساس میکنم دیگه نمیتونم، پس باید برم کنار، یک کسی بیاد که بتونه این کار رو انجام بده. این مسئله است الان. و الان مخالفین ایشون هم، یعنی همون شکست خوردگان در انتخابات گذشته، اینا دنبال همین هستن. یعنی با فشارهایی که میارن، حالا عناصری که تو مجلس دارن، فشارهایی که تو مجلس میارن برای اینکه حالا خیلی از قوانینی که باید تصویب بشه نشه، حالا مثلا بحث فهم قانونی که راجع به بحث تابعیت‌های خارجی داشتیم، خب عملاً فوری ردش کردن، یا سوال و استیضاح از وزرا که خب همین سوالی که از وزیر اقتصاد دارایی کردن، خب میدونستن که بابا این مشکلی که ما الان داریم در کشور، مشکل بالا رفتن قیمت ارز، ربطی به وزیر اقتصاد نداره. هر وزیر اقتصاد دیگری هم بیاد نمیتونه این مشکل رو حل بکنه با شرایطی که ما داریم. ولی خب در این حال اومدن استیضاح کردن، بعد شروع کردن مثلا حالا سوال کردن از بعضی از وزرای دیگه. اون که تو مجلس از اون طرف دارن فشار میارن، در خارج مجلس هم عناصر دیگری که هستن. چون الان همین ادعایی که من چند مدت الان تحسن کردن جلوی مجلس که حالا ظاهرا اونها رو پراکنده کردن که باید قانون حجاب حتما الا ولا باید این قانون باید اجرا بشه. خب این قانون میخوان اجرا بکنن برای اینکه یه بحرانی تو کشور ایجاد کنن، یا فشارهای دیگری که حالا از نقاط مختلف میارن، بعضی از مطبوعاتی که به هر حال مخالف ایشون هستن، فشارهایی که دارن وارد میکنن. همه این فشارها برای اینه که ایشون رو به یه نقطه برسونن که خودش رها کنه بره. دنبال این هستن که دولت رو زمینگیر بکنن. و من اطلاع دارم افرادی که از همین الان خودشون رو آماده کردن برای ریاست جمهوری، حتی اینقدر تصورشون نزدیکی که میگن ما سال آینده رئیس جمهور هستیم. یعنی دنبال این هستن. بنابراین ایشون ربطی به شجاعتش نداره. باید دید که واقعا تا چه اندازه ظرفیت این رو داره که این بار سنگین و مشکلاتی که وجود داره از داخل و خارج کشور، این بار رو بتونه تا آخر حمل بکنه. چقدر فکر میکنید که اتفاق بیفته؟ یعنی پیش از پایان دوره اول این اتفاق بیفته؟ شما با شرایطی که میبینید چقدر احتمال میدید؟ این تابع اینه که شرایط به چه سمتی پیش میره. اگر با همین فرمانی که ما الان داریم میریم با این فرمان بریم، خب طبیعتا سال جدیدی که ما درش هستیم یک سال بسیار سخت خواهد بود. کسری بودجه بسیار سنگینی که دولت داره و وضعیت تورمی که الان مشاهدش هستیم که به صورت روزافزون، همینطور روزانه ما شاهد تورم هستیم، هفتگی شاهد تورم هستیم و فشارهایی که از بیرون حالا وارد میشه، اینا مجموعاً ممکنه که ایشون رو به یک چنین نتیجه برسونه. اما اگر حالا در سیاست‌هایی که در کشور جاری هست، در این سیاست‌ها یک تغییر اساسی داده بشه که به سمت حل برخی از مشکلات پیش بریم، خب طبیعتا ایشون میتونه به کار خودش ادامه بده.
من یاد چیز افتادم، اون اتفاق تاریخی افتادم که مصدق درخواست موضوع انحلال مجلس رو به رفراندوم گذاشت. شاید نمیدونم انقدر که خیلی دنبال رفراندوم هستن میگن رفراندوم برگزار کنید، حالا رفراندوم راجع به اصلیت جمهوری اسلامی پیشکش، شاید رفراندوم مورد نیاز فعلی برای انحلال مجلس باشه. فکر می‌کنید اصلا در شرایط فعلی چیزی به نام رفراندوم، یعنی رجوع به رأی مردم، امکان پذیر هستش؟ با توجه به سابقه امر به نظر من نه، فعلا امکان پذیر نیست. یعنی ما حتی در مورد یک مسئله نه حالا همه مسائل کشور، یک مسئله و اینکه آیا ملت ما میخواهد با آمریکا رابطه داشته باشه یا نمیخواد رابطه داشته باشه، خب اینو میشه به رفراندوم گذاشت. خب اگر اکثریت مردم مثلا 70% مردم گفتن که نه ما میخوایم رابطه داشته باشیم، خب این تکلیف کشور روشن میشه. ولی هیچ وقت ما به این نقطه نرسیدیم که بیام. در دوران ریاست جمهوری آقای دکتر روحانی هم بارها ایشون این مسئله رو مطرح کرد. خب با بالاخره در اصل 59 قانون اساسی رفراندوم دیده شده که در مسائل اساسی کشور که احیانا مورد اختلاف هست این به رأی مردم گذاشته بشه. مردم هر چه رأی دادن حاکمیت اون رأی رو عمل بکنه. ولی هیچ وقت این اتفاق نیفتاده. قانون اساسی تعارض منافع توش وجود داره دیگه. من نمیدونم اونایی که نوشتن اون موقع چه خبرگانی بودن. البته من یه حقوقخوان ساده هستم، ولی همونطور که دارم میخونم الان با شما به اشتراک میذارم، نظر شما رو هم جویا میشم. شما راجع به اصل 59 فرمودین و رفراندوم همه پرسی، ولی خب تعارض داره دیگه. یعنی ببینیم ملت چی میگن، چون قانون اساسی درسته راجع به جمهوری اسلامی نوشته شده، اما در اصل 57ش اومده گفته که مردم امت هستن و امامت امت وجود داره. وقتی امامت وجود داره، اون چه که امامت میگه برای امت بنا به آموزهای اسلامی در رده بالاتر قرار میگیره. یعنی وقتی که امامت امت تشخیص میده که رابطه با آمریکا نه، دیگه امت چه میگه؟ یعنی این در خود قانون اساسی هم اومده. یعنی این یه اصل قانونی هم هست. نمیدونم چه اتفاقی افتاده، ولی چه کارکردی میتونه داشته باشه وقتی امامت امت نظرش این هستش که رابطه با آمریکا خیر، مذاکره مستقیم خیر، امت چی میخواد بگه؟ خب حالا این روی خیلی از، نه تنها اون اصل 57، خیلی از اصول دیگه هم میشه این حرف رو زد. یعنی اصل این که اصلا ما یک نظامی رو در واقع پایه‌گذاری کردیم بر مبنای ولایت مطلقه فقیه. خب این با خیلی از مسائل دیگه میتونه تعارض داشته باشه. اصلا یکی میتونه بگه آقا اصلا این با دموکراسی اصلا تعارض داره و خیلی از مسائل دیگر رو میشه گفت که در تعارض با این هست. حالا اینا مواردی است که به هر حال ما در طول 45 سال گذشته خب یه تجربیاتی بوده بهش رسیدیم و باید حتما اگر بخواد یک اصلاحات اساسی در کشور صورت بگیره، یک بخشش هم اصلاحاتی است که در قانون اساسی باید حتما به عمل آورد. اونجا باید رفت. به هر حال بعد از این 4 دهه‌ای که الان گذشته و این تجربه‌ای که به دست آمده، باید بدونیم ما در کجا موفق بودیم، در کجا موفق نبودیم، اشکالاتی که الان در قانون اساسی وجود داره کجاها هست، اینجاها رو باید بیان اصلاح بکنن. خود شما اگر بخواید به عنوان یکی از کسانی که در کارگزار بودین دیگه، یعنی خانواده شما هم جزو افراد خانواده‌ای بودین که به هر حال از نزدیک تحولات مهم رو در جمهوری اسلامی رصد کردین، خود شما مناصبی داشتید که این گلوگاه ها رو الان لمس میکنید. اگر بخواید چیزی رو در قانون اساسی تغییر بدید، آیا شما اصل 57 رو تغییر خواهید داد و اگر تغییر خواهید داد به چه نحوی تغییر خواهید داد؟ تنها اصل 57 نیست. ببینید اونجا اگر قرار بشود که بالاخره یک وقتی قانون اساسی درش اصلاحاتی به عمل بیاد،
باید این تعارض‌هایی که الان وجود داره که تعارض ما به منافع عنوان حالا حاکمیت دوگانه اسمش رو میگذاریم یا هر چیزی، این تعارض‌ها باید به طور کلی در قانون اساسی اصلاح بشه و برداشته بشه. تا این تعارض‌ها هست همین مشکلات هست. یعنی من از زمانی که به یاد دارم، از دوران ریاست جمهوری آقای هاشمی رفسنجانی تا بعد دوره آقای خاتمی، بعدش دوره آقای احمدی نژاد، بعد دوره آقای روحانی، خب همین تعارض‌ها همیشه وجود داشته. پس بعد برای این راه حلی پیدا کرد که دیگه این تعارض از بین بره. این که یه فردی به هر حال با آرای اکثریت مردم بیاد به عنوان رئیس جمهور، بعد که آمد رئیس جمهور شد، نه هیچ اختیاری نداره که یه جمهور میشود یک کارپرداز فقط که حالا یه درآمدی رو از نفت و از گمرکات و از مالیات و اینها به دست بیاره، بعد این درآمد رو یه جایی هزینه میکنه، یه بخش جاری بکنه، یه بخش عمرانی انجام بده. دیگه اختیار معمولا تعیین سیاست خارجی کمتر رئیس جمهور میتونه دخالت بکنه و یا در بعضی از سیاست‌های کلانی که در کشور باید اجرا بشه در حوزه‌های اقتصادی، اجتماعی، باز اونجا احساس میشه که رئیس جمهور خب هیچ نقشی نداره. این مشکل باید حل بشه در قانون اساسی. به نظرتون میرسه که به نظرتون در شرایط فعلی در زمان رهبری آیت الله خامنه‌ای آیا به این جنبندی خواهیم رسید که یا آقای خامنه‌ای به این جنبندی خواهد رسید که دستوری برای بازنگری در قانون اساسی بده، یا این یک رویای بیش نیست در این دوره؟ من گمان نمی‌کنم که چنین اتفاقی بیفته. و فکر میکنید که چون به نظر میرسه که من یه یادداشتی نوشتم به عنوان یه خبرنگار ساده و پیشنهاداتی دادم به آقای خامنه‌ای، نمیدونم حالا خوندن نخوندن، رسیده نرسیده، چه شده، و من تکلیف بیشتر از نوشتن ندارم. به نظرم میرسه که یکی از نکات مهم این هستش که باید تکلیف رهبری، همونجوری که شما بهش اشاره فرمودید، و ریاست جمهوری مشخص بشه و اینها باید با هم دیگه تلفیق بشن. به نظر من اگر اینها با هم تلفیق نشن، آش همینه و کاسه همین. ضمن این که تکلیف این شوراهای موازی، این مجموعهای موازی قانونگذاری هم باید مشخص بشه. به نظر شما این موضوعی که حالا آقای مهندس میرحسین موسوی هم پیشنهاد داده بود، یکی از پیشنهاداتش اصلاحات ساختاری قانون اساسی هست و خیلی از این اصلاحات توجهشون به محدود کردن قدرت هست، زمانش، اینکه قدرت منوط به یک شخص نشه. خیلی ها در واقع اینها رو در بندهای مختلف قانون اساسی میگن که باید اصلاح بشه. با توجه به اینکه حالا ما فعلا آش همین است و کاسه همین، آقای پزشکیان هم گفت حرف همونه و تموم شده رفت. ما دو تا نکته شاید تاریخی مشابه داشتیم. اون ویدیویی که از آقای هاشمی رفسنجانی آمد، گفتش که من با آقای خامنه‌ای صحبت کردم راجع به رابطه با آمریکا و آقای هاشمی گفتش که سخت میشه و ما در برابر خدا و مردم مسئول هستیم. آقای خامنه‌ای گفت جواب خدا با من. و در کنارش الان آقای پزشکیان گفته که من نظرم این بوده که با آمریکا مذاکره بکنیم به صورت مستقیم، و آقای خامنه‌ای گفتش نه و تمام شد و رفت. این تمام شد و رفت به چه قیمتی برای آقای پزشکیان تمام خواهد شد؟ دیگه به هر حال ایشون از ابتدایی که آمد سر کار و مسئولیت رو به عهده گرفت، برای حل مشکلات کشور تصمیم گرفت که کاملا خودش رو با رهبری هماهنگ بکنه و به هر حال ایشون خودش اعتراف داره که خب در زمینه سیاست خارجی اون تجربه لازم رو نداره. خب در حالی که خب رهبری در طول این 40 چند سال گذشته به هر حال کاملا با دولت‌های مختلف کار کردن، اشراف رو مسائل سیاست خارجی دارن و شرایط بیرونی رو بهتر میدونن، مصلحت کشور رو بیرون میدونن. پس من باید این کار رو بذارم به عهده ایشون هر تصمیم گرفتن من اون تصمیم رو قبول دارم. به این دلیل هست که عملا اصلا تو این حوزه ایشون وارد نمیشه که بخواد نظری در این قسمت بده. آقای جنتی، با توجه به این که این صحبت‌هایی که کردیم،
به نظر شما ما دولت دوم آقای پزشکیان رو خواهیم دید یا جناح مخالف قدرت رو در دست میگیرن؟ چون به نظر میرسه اصلاح طلبان و اصلاحات که دیگه پروندهش بسته شده. اینطور فکر نمی‌کنی؟ حالا پروندهش بسته نشده، حالا به هر حال اینا یه مقدار تابع شرایط اجتماعی هست که حالا بعدا ممکنه که تو بخشای دیگه با هم صحبت بکنیم. بسته نشده کاملا، ولی حالا با توجه به مجموعه مسائلی که حالا در میگذره حالا تو حوزه‌های مختلف اقتصادی، اجتماعی، سیاست خارجی، اینها، من احساسم اینه که تو دوره بعد اگر که حالا ایشون بدونه که پیروز هم میشه در انتخابات، گمان نمی کنم که دیگه آمادگی داشته باشه که یک چنین بار سنگینی رویشون برداره. بپردازیم به موضوع سیاست خارجی و مذاکراتی که الان همه بحث‌ها و نگاه‌ها و توجه‌ها روش هست. به نظر شما توی این سالی که هستیم وضعیت مذاکرات چطور خواهد شد؟ به هر حال یک طرف قضیه اظهار نظرات علنی رهبران جمهوری اسلامی و ایالات متحده آمریکا هست. خط و نشان‌هایی که میکشن همیشگی بوده، تاریخی بوده و الان هم ادامه داره. از طرف دیگری ما میدونیم که مذاکرات پنهان صورت میگیره و اصل هم مذاکرات پنهان و غیر علنی هست که مذاکرات اطلاعاتی هست. فکر میکنید برآورد شما از این مذاکرات و این تعاملات چی هستش؟ ببینید، حالا من اعتقاد ندارم که تا الان مذاکرات پنهانی به اون معنا صورت گرفته باشه. اون چی که حالا گفته میشه اینه که حالا یک دیداری بین آقای ایلان ماسک و نماینده ایران در سازمان ملل متحد صورت گرفته و احیانا فقط ایشون هم یک پیام آور بوده، یعنی یک پیامی رو خواسته به ایران منتقل بکنه، مذاکره‌ای که تا اون زمان صورت نگرفته. غیر از اون هم حداقل من اطلاعی ندارم که مذاکره پنهانی. نه، منظورم از مذاکره پنهان مذاکرات اطلاعاتی هست که به صورت مشخص سازمان اطلاعات خارجی و نهضت‌های وزارت اطلاعات اون رو راهبری میکنه. از قبل هم بوده، منوط به این دوره نیستش، در دوره‌های مختلف این مذاکرات صورت میگرفته و الان هم به نظر میرسه که اونها ادامه داره. منظورم از مذاکرات پنهان به صورت مشخص مذاکره چهره‌های اطلاعاتی و اطلاعاتی هستش، نه مذاکراتی که حالا چهره‌های آشکار بخوان انجام بدن. عموما مذاکرات اطلاعاتی هم سری هست و شاید علنی نشه، ولی به وضوح مشخص، بروندادها مشخصی که اینها در جریان هست. من شاید اطلاعات شما بیشتر باشه، ولی من تا اونجایی که اطلاع دارم چنین مذاکراتی حتی در اون سطوح اطلاعاتی رو هم نشنیدم تا به حال که وجود داشته باشه. ولی راجع به کلیت مذاکرات ببینید، با توجه به شرایطی که حالا پیش آمده و خب رهبران کشور هم احساس میکنن خطر واقعا جدی است با روی کار آمدن ترامپ و خب در یه جاهایی هم پاسخهایی داده شد با توجه به این خط و نشانهایی که آقای ترامپ کشید و آمد رسما اعلام کرد که حالا یا باید بیاد مذاکره کنید یا احیانا ما گزینه‌های دیگری رو داریم، یعنی مقصودش بیشتر گزینه‌های نظامی بود. با این وضعیت خب لازم بود که یه پاسخ جدی بهشون داده بشه که خب مقام معظم رهبری هم یک پاسخ محکمی دادن که اگر شما تهدید کنید ما هم تهدید میکنیم، اگر تهدیدتون عملی بکنید ما هم عملی میکنیم و اگر منافع کشور رو در واقع بخواد به خطر بیاندازید ما منافع شما رو به خطر میاندازیم. این بالا به این مضمون بودش. لازم بود که یک چنین پاسخی داده بشه، چون احساس کردن حالا چون برخی از نیروهای طرفدار ایران در لبنان و غزه و یا احیانا در یمن و جاهای دیگه تضعیف شدن، پس برای جمهوری اسلامی ضعیف شده و الان دیگر چه بخوایم میتوانیم تحمیل کنیم بر
ایران. خب اون که پاسخش بالاخره داده شد، ولی در این حال خب الان شرایط کشور به گونه است که اکثریت مردم معتقد هستند که برای حل مشکلات اساسی کشور که شاید بشود گفت در رأس اونها تحریم هایی است که تحمیل شده بر کشور و مادر همه مشکلات ما هست، باید برای حل این مشکل باید رفت نشست مذاکره کرد. اما تا اونجایی که باز من اطلاع دارم احساس میکنم هیچ مذاکره مستقیمی لااقل در حال حاضر با آمریکا اتفاق نخواهد افتاد. اگر مذاکره هم باشه مذاکراتی است که حالا با واسطه انجام خواهد شد یا در گذشته هم همینطور بود، یعنی در مذاکراتی هم که منتهی به توافق برجام بود در اونجا هم جمهوری اسلامی یک طرفه با آمریکایی‌ها هیچ وقت ننشستن بشن مذاکره بکنن و در چارچوب 5+1 تمام این مذاکرات صورت می‌گرفت و اونم فقط در قالب هسته‌ای. الان هم یه وضعیت مشابهی هست، یعنی الان هم اگر مذاکره‌ای صورت بگیره احتمالاً فقط در مورد مسائل هسته‌ای خواهد بود ولا غیر، و مذاکره مستقیم هم نخواهد بود، قاطعاً با واسطه خواهد بود. حالا اینکه اون واسطه کدام کشور باشه که مورد قبول طرفین باشه حالا این هم قابل بحث دیگه. حالا احتمالاً روس‌ها در این جهت شانس بیشتری رو دارن برای اینکه بتونن یک واسطه‌ای باشن برای مذاکرات بین ما و آمریکا. یه متنی هم منتشر شده، من باز به اون اشاره میکنم. زمانی که نخست وزیر ژاپن آمد و نامه ترامپ رو آورد، اون موقع دلار 13,000 تومان بود قیمتش، یعنی اون موقع اینقدر ما تورم رو نداشتیم و خب نامه اصلا دریافت نشد، نامه اصلا بهش محلی داده نشد و خب الان مثلا دلار 103,000 تومانه، بالای 100,000 تومانه و تصمیم گرفته میشه که به این نامه جواب داده بشه. به هر حال مذاکره مستقیم نداریم ولی مراوده مستقیم الان پیدا کردیم، اونم در سطح رهبران عالی دو کشور. بله. این فاصله 13,000 تومان تا 105,000 تومان رو آیا این هزینه‌ای است که ملت ایران داره پرداخت میکنه؟ این خیلی این سوال هست که چرا باعث این هزینه رو ملت پرداخت بکنه، به چه قیمتی، به چه دلیلی؟ خب چه فرقی میکرد که اون موقع جواب داده میشد یا الان جواب داده بشه یا اگر قراره که توافقی بشه؟ این الان یک گپ و یک سوال بسیار مهمی هست که مردم دارن. خب در اون موقع اولا ایران قوی‌تر بود از جهات مختلف، قوی‌تر از وضعیت فعلی بود. یعنی اولا وضع اقتصادی کشور خیلی بهتر بود. ما بالاخره نفوذی که در منطقه جمهوری اسلامی داشت نفوذ قابل توجهی بود، در عراق، در لبنان، در فلسطین، در یمن، در جای مختلفی به هر حال جمهوری اسلامی نفوذ بالاتری داشت و خب میتونست به راحتی بیسته در برابر تهدیدهای سنگینی که حالا از اون طرف میشد و خب ایستاد. الان شرایطی است که خب بالاخره همه احساس میکنن که با مشکلات اساسی در داخل کشور روبرو هستیم. از نظر اقتصادی فقط تنها دلار فقط یک نمادی هست از تورم و مشکلاتی که ما تو این حوزه داریم. اصولا حالا هم بحث اختلاف طبقاتی که الان در کشور هست که یک مشکل جدی هست الان که یه اقلیتی داریم که اینها اصلا براشون مهم نیست که اصلا چه اندازه هزینه میکنن و چقدر درآمد دارن، اصلا براشون مهم نیست، ولی یه اکثریتی که حتی طبقه متوسط ما داره هر روز به سمت زیر خط فقر داره میاد. این طبقه متوسط که به هر حال حالا پایه و اساس خیلی از مسائل اقتصادی و تولید توی کشور هست، این داره الان به سمت فقر پیش میره. فشارهای بیرونی هم خب
الان زیاد اسرائیل همینطور مترصد ایستاده، فقط بتونه این موافقت ایالات متحده آمریکا رو بگیره، دنبال اینه که مراکز هسته‌ای و تاسیسات هسته‌ای رو مثلا بمباران بکنه. خب پس این قدرت نظامی ایران چی میشه؟ این که اسرائیل و آمریکا هیچ غلطی نمیتونن بکنن، پس کجا رفته؟ خب حالا یه وقتی نمیتونستن غلطی بکنن، حالا ممکنه بتونن غلط بکنن. بخاطر شرایط خیلی فرق کرده. بخاطر تو این شرایط به نظرتون آقای جنتی، به نظرتون این حلقه مشاوران آیت الله خامنه‌ای که بهش مشاوره میدن، یعنی اون موقع نمیتونستن این ارزیابی رو بکنن که خب اینجا سوال به وجود میاد، حتما بایستی که فرمانده های شما ترور میشدن، حتما بایستی که مثلا اهداف شما یا مثلا چه میدونم حزب الله و سید حسن نصرالله و حمله مستقیم به کشور صورت میگرفت تا این در واقع این مذاکره صورت بگیره، این مراوده صورت بگیره. یعنی اون موقع این پیش بینی ها نمیشد. کار مشاوران این هست، یعنی اطلاعات درست رو بدن که بشه که تصمیم درست رو گرفت. یعنی این پیش بینی، این چشمانداز دقیق نشون میده که حداقل وجود نداشته دیگه. یعنی اگر این پیش بینی میشدش که در همون موقعی که آقای شینزو آبه آمد در تهران، اگر این تصور وجود داشت که خب اسرائیل میاد رهبران مقاومت رو ترور میکنه، آمریکا در پشتش وای میسته، میان حالا تأسیسات نظامی ایران رو هدف قرار میدن. برای اسرائیل که خودش یک فرد نیست، یک کشور نیست، جمعیتش یا مساحتش اندازه یکی از استانهای ما هم نمیشه. اسرائیل پشتش آمریکاست، پشتش کشورهای اروپایی هستن و طرف شدن با او یعنی طرف شدن با یک بخش عمده‌ای از دنیا. از طرف دیگه روس‌ها و چین‌ها و اینها هم، چینی‌ها هم هیچ موقع هیچ کشوری دلش به حال ما نمیسوزه که بیاد بگه که ما کشور خودمون رو فدا بکنیم و بیایم برای ایران مبارزه کنیم و بجنگیم. چرا این کارو باید بکنه؟ این حداقل برای منی که دارم رخداد رو نگاه میکنم یا برای مردم عادی به این سوال وجود میاد که اون مشاوران، اون چشماندازی که آیت الله خامنه‌ای داشته، حداقل اون چشمانداز درست نبوده که الان به این نتیجه رسیدیم. اگر این چشمانداز اگر امروز رو اون روز میدیدند، حداقلش این بود که ما روی دلار 13,000 تومانی میرفتیم و این مراوده صورت میگرفت. حداقلش اون موقع این نگاه وجود داشتش که بخش عمده‌ای از این اتلاف سرمایه و زمان و زندگی و عمر صورت نمیگرفتش. خب اینو ببینید، بحث شما باز برمیگرده به این که بالاخره ارتباط با آمریکا. به هر حال این دو تا نظریه وجود داشته از گذشته، هنوز هم به نظرم میاد که اون نظریه وجود داره. یک نظریه اینه که ما برای حل مشکلات کشورمون باید با آمریکا به عنوان یک قدرت جهانی کنار بیایم تا منافع ملیمون رو حفظ بکنیم. یک اصله. خب این اصل رو یه اکثریت در کشور الان قبول دارن. خب شما از زمان آقای هاشمی ببینید که حتی زمانی که آقای مکفارلن اومد ایران، ما در بحران جنگ بودیم. خب آقای هاشمی دنبال این بود که مسائل رو با آمریکایی حل بکنه، اونم در یه شرایطی که ما واقعا در اون زمان با اینکه در جنگ بودیم در قدرت بودیم که آمریکا هم داره مکفارلن رو میفرسته و یه هیئت ایران انجیل میاره، کیک میاره، نمیدونم، به هر حال دنبال این هستن که رابطه برقرار بکنن. خب ما میتونستیم خیلی در اون زمان راحت ارتباط برقرار بکنیم. بعدها هم اتفاقاتی که افتاد در شرایط دیگری که بود، ما میتوانستیم حتی در دوره رئیس ریاست جمهوری بوش هم ما میتونستیم با آمریکایا بتونیم مذاکره بکنیم، منافع خودمون رو تأمین بکنیم. بعدن هم تو دوره‌های بعدی همینطور بود. دوره آقای اوباما شاید بشود گفت که یکی از دوره‌های بسیار خوبی بود که با توجه به اقبالی که آقای اوباما و تیم اوباما داشتن برای نزدیکی با ایران و حل و فصل مسائلشون با ایران، خیلی راحت میشد در اون شرایط ما مسائلمون رو در اون زمان حل و فصل بکنیم. اوباما تنها کسی بود که
نیامد دنبال براندازی جمهوری اسلامی، رسما نامه نوشت به رهبری با احترام و گفت بیاد بشینیم مسائل هسته‌ای همین دیگه. رو اگه این نامه ها همون موقع جواب داده میشد الان وضعمون به امروز نمیرسید دیگه و وضع مردم عرض میکنه. بعد شاید این مقدمه‌ای بشود برای اینکه سایر مسائلمون هم بتونیم حل و فصل بکنیم. خب اون فرصت رو هم ما باز از دست دادیم. در دوران خود آقای ترامپ هم ما میتوانستیم، دوره اولی که آقای ترامپ اومد سر کار، ما میتوانستیم بشینیم بر اساس حفظ منافع ملیمون مذاکره بکنیم و بخش عمده از مسائلمون رو حل فصل بکنیم و در اون دوره گرفتار این تحریم ها نشیم. آقای ترامپ وقتی که آمد سر کار ما هیچ قطعنامه‌ای در سازمان ملل نداشتیم، قطعنامه‌ای تو آژانس نداشتیم، هیچ تحریم بین‌المللی نداشتیم. خودش تنهایی اومد ایستاد، تحریم ها رو بر ما تحمیل کرد، همه دنیا رو هم به خط کرد، گفت که هیچ کس حق نداره که با ایران تعامل بکنه، اگر بکنه مشمول تحریم ما خواهد شد. تحریم‌های ثانویه برای همه دنیا برقرار کرد. تو اون شرایط هم همین آقای ترامپ رو میشد بنشینی باش، بسیار هم خودش علاقمند بود که با ما بنشینه مسائل رو حل بکنه. ولی خب بالاخره تو اون شرایط هم آقای دکتر روحانی خب سر کار بود، خودش آمادگی داشت برای حل فصل مسائل. غرض اینه که همیشه یک جریان این طرف وجود داشت. خب چی شد؟ یعنی آقای روحانی باید اجازهش رو از رهبری میگرفت دیگه. چی شد این اجازه رو؟ بله همین دیگه، به همین دلیل نتونست که بشینه مذاکره بکنه. مخالف بود دیگه آقای خامنه‌ای. بله در اون زمان هم مخالف بودن، یعنی حتی با ملاقات هم ایشون مخالف بودن. همونطور که با به حساب همون تماس تلفنی هم که آقای روحانی با آقای اوباما داشت، با اون هم مخالفت داشتن که نبایست اون تماس صورت میگرفت. خب بله این بالاخره یک استراتژی است که الان ما میتونیم ارزیابی بکنیم که آیا این استراتژی به نفع کشور بوده، به نفع منافع ملی بوده یا به نفع منافع ملی نبوده. در بخش‌های مختلف دیگری هم هست. حالا خود همین بحث مثلا سوریه، خب این سوریه خب 11 سال درگیر یک جنگ داخلی بود دیگه. خب من خودم یادم حالا به عنوان یه فردی که حالا گاهی سخنرانی میکردم یا قلم میزدم به دلیل به حساب تخصص خودم در حوزه خاورمیانه، لبنان، سوریه، همواره اعتقاد داشتم، در اون زمان می نوشتم و می گفتم که دلیلی نداره که ما پشت سر آقای بشار اسد یا قبلش حافظ اسد بایستیم با توجه به شرایطی که در سوریه بود. بالاخره یه حکومت دیکتاتوری بود، چه در زمان حافظ اسد و بعدش هم با خشونتی که بشار نسبت به ملت خودش نشون میداد. همون عناصری که در داخل سوریه بودن قبل از اینکه داعش بیاد و جبهة النصره بیاد و جریانات بیرون بیان، همه عناصر داخلی که بودن که میخواستن که در حاکمیت مشارکت بیشتری داشته باشن، میخواستن حقوقشون رعایت بشه، در اونجا اعتراضاتی داشتن، احیانا تظاهراتی میکردن. خب اینا چرا با خشونت باشون برخورد کردن؟ ما اومدیم پشت سر اینا ایستادیم، پشت سر حاکمیت. خب اصلا وجهه ایران در دنیا خراب شد، در بین کشورهای اسلامی خراب شد. شما که خودتون یه دولت ارزشی میدونید، چطور میرید پشت سر یه دیکتاتوری میستید که اینجوری با مردمش داره برخورد میکنه به این صورت؟ خب ما رفتیم پشت سر حافظ اسد اول و بعد بشار اسد همونطور ایستادیم، به خصوص تو این 11 سال که در دوره بشار بود. و خب در اون دوره هم ما میتونستیم بریم با مخالفین بشار، با همونها میتونستن اگه بیان سر کار شاید بهتر از آقای بشار اسد با ما کار میکردن. حتی در اون زمان هم اونا حاضر بودن که بیان به حساب تسهیلاتی فراهم بکنن، ما از حزب الله حمایت بکنیم، اونا مانع نمیشدن. ولی خب بالاخره یک منتهی به این شد که بالاخره ما رفتیم پشت سر کسی ایستادیم که
جایگاهی تو ملت خودش نداشت و همون هم باعث سقوطش شد. حالا بشار اسد که رفت، اسناد اطلاعاتی و امنیتی و تاریخی هم که سالها بعد منتشر میشه، شما که مطالعه کردید، شما که در واقع دید وسیع‌تری دارید از بنده حداقل، یه سوالی رو اینجا بینی و بین الله ازتون میپرسم. آیا واقعا چیزی به نام دفاع از حرم بود؟ این گسیل نیروها به سمت سوریه، به سمت حالا محور مقاومت که اسمش رو گذاشتن، چه نیروهای ایرانی، چه نیروهای افغان، چه نیروهای دیگه، آیا چیزی واقعا به نام دفاع از حرم بود؟ الان جولانی آمده، مگر تعرضی شده به این حرم ها؟ خب می شود گفت هم دفاع از حرم بود و هم نبود. ببینید با توجه به سابقه ای که ما در عراق داشتیم، وقتی که بالاخره جریان داعش اوج گرفت آمد، اقداماتی که اینا انجام دادن، مثلا در سامرا مثلا آمدن بمبگذاری کردن، تمام حرم عسکریین رو تا به طور کلی نابود کردن. بعدش حوادثی که اتفاق افتاد، آمدن تا دروازه های بغداد و اینها رسما هم میگفتن که ما اگر که خود حاکم بشیم، کربلا و نجف و اینا رو همه اصلا داغون میکنیم، بر میداریم، مثلا کلا نمیذاریم، که چون یه جریان ضد شیعی بسیار شدیدی بود حاکم بود دیگه در داعش و جریان القاعده و اینا، کسانی که حالا بعداً اومدن در عراق ابتدا جمع شدن، بعدا اومدن تو سوریه هم این خطر وجود داشت که به هر حال اگر اینها بیان، چون تا پشت دروازه های دمشق آمده بودن دیگه، قبل از اینکه ایران ورود پیدا بکنه تا پشت دروازه های دمشق آمده بودن، جلو آمده بودن، همینطور از حلب گرفتن آمدن حمص و حما و آمدن تا همین نزدیک زینبیه هم آمده بودن و حتی خمپاره مثلا اونجا میزدن، به طرف حرم هم میزدن. خب یکی از انگیزه های اساسی که وجود داشت این که خب بالاخره ما این حرم رو باید حفظ بکنیم و حفظش هم بینه که بشار اسد سر کار باشه و بنابراین باید از بشار حمایت بکنیم تا حالا یه بخشش این حفظ بشه، یه بخشش هم سایر منافعی که ما داشتیم. ما تنها منافعمون در اونجا منافع فقط حفظ حرم حضرت زینب نبود، بالاخره یکی از منافع اساسی ما این بود که سوریه برای ما شرایطی فراهم کرده بود که ما به راحتی میتوانستیم از حزب الله حمایت بکنیم و اگر دولت دیگری می بود شاید این فرصت رو ما از دست میدادیم. بنابراین می شود گفت که هم برای حمایت از دفاع از حرم بود، همین که بعد به هر حال نگه داشتن بشار ایجاب میکرد که ما تا حلب هم پیش بریم و اونجا دفاع بکنیم، همه امکاناتمون رو به کار بگیریم برای اینکه بتونیم عناصر ضد نظام حاکم رو بتونیم سرکوب بکنیم. قبول داری که ظلمی بود به مردم سوریه یا ظلم نمیدونین رو؟ حالا آقای بشار اسد که ظلم کرد، حالا ما حامی بشار بودیم، حامی ظالم دیگه. یه سوال بپرسم، از دورانی که شما در وزارت ارشاد تشریف داشتید، اون موقع شما چه حمایت‌هایی به صورت مشخص از محور مقاومت یا مثلا سوریه انجام میدادید؟ حمایت‌های خاصی انجام میدادید در دولت، خاطرتون هست؟ نه، وزارت ارشاد اون وقت نقشی به عنوان حمایت از محور مقاومت تو سوریه نداشت. خود من دو تا سفری که داشتم به اونجا بیشتر به حساب از رایزنی فرهنگیمون در دمشق بازدید می‌کردم و بعد از بعد تولیدات رسانه‌ای، برای اینکه مثلا به هر حال جامعه ایرانی هم نیاز داشت که اقناع بشه دیگه که این بحث دفاع از حرم هست. به هر حال هر چیزی یک پیوست رسانه‌ای داره، یک پیوست فرهنگی داره. بخوام در پیوست فرهنگی به طور طبیعی بالاخره در کشور عناصری بودن که میخواستن از طریق فیلمسازی، از طریق تئاتر یا حتی سمفونی هایی که میساختن از مقاومت حمایت بکنن. خب طبیعتا وزارت ارشاد
این زمینه رو برای ما فراهم میکرد که این کار رو انجام بشه. بسیار از این فیلم هایی که ساخته شد حالا بالاخره با حمایت و دادن مجوز از طرف وزارت ارشاد بود، اما اینکه حالا خودش مستقیما بیاد تو این قضیه وارد بشه، نه، ورودی نداشت. توی همین حالا چون بحث فرهنگ و اینها هم بهش ورود کردیم، مثلا توی یه خواننده هست به نام خانم جولیا پتروس، نمیدونم شنیدید ایشون؟ بله کاملا میشناسمش. خیلی خب، ما یه خانمی داریم که مثلا از محور مقاومت دفاع کرده و از حزب الله لبنان دفاع کرده و کنسرت هم گذاشته و میخونه و اینها. پیش نیومد شما مثلا بخواید یا مثلا تدارکی ببینید که مثلا یکی از خوانندگان عرب زبان رو حداقل برای اینکه مثلا سایر اعراب رو بخواید همبستگیشون رو مثلا تقویت بکنید، از اون حمایت کرده باشید برای اینکه بخواد مثلا در باره مقاومت، در باره اتحاد مقابل اسرائیل بخواد مثلا بخونه، ترانه‌ای بخونه؟ اصلا تو داخل کشور نمیشد یک چنین امکانی رو فراهم. نه، کار خارج از کشور دارم میگم، مثلا وزارت ارشاد بیاد مثلا از یه خواننده خارجی، نیروهای خودمون رو ما بالاخره باید یه خواننده ایرانی پیدا می‌کردی بره تو خارج بخونه دیگه. نه، خواننده عرب زبان رو دارم میگم، خواننده ایرانی نه اصلا. یه خانم خواننده ایرانی مثلا چه میدونم نانسی اجرمی، نمیدونم حیفایی، نمیدونم همین خانم جولیا پتروسی، این خواننده‌های عرب زبان دیگه. نمیتونستیم داره وارد کشور بکنیم. نه همونجا بخونه، برای اعراب بخونه اصلا، نه برای ما. بخونه داره میخونن. حالا میخوام بگم شما حمایتی نمی‌کردید، چه میدونم جمهوری اسلامی نبودن خیلی، و فقط همون خانم جولیا پتروس بود که واقعا در این زمینه ترانه‌هایی که خونده واقعا ترانه‌های بسیار زیبا و عالی، هم در حمایت از حزب الله، هم در حمایت از مقاومت، هم علیه اسرائیل خونده. یا خانم فیروز که قبلش راجع به قدس خونده دیگه، اون زهرة المدائن رو که خونده، بسیار جالبه. ولی خب ما شرایطی نداشتیم که بتونیم از اونها حمایت بکنیم. بالاخره یک نوع نگاهی تو کشور وجود داره که الان شما در صدا و سیمای جمهوری اسلامی دارید این نگاه رو میبینید. ما یه شخصیتی ایرانی داشتیم به نام خانم میرزاخانی که این به هر حال یک نابغه ریاضی در جهان بود. این جایزه صلح نوبل رو هم بهش دادن. این شخصیت رو وقتی که جایزه بهش دادن تو کشور گفتن خیلی خوب، حالا بس اینو تو تلویزیون معرفی بکنید. گفتن نه، این چون بی‌حجاب هست ما نمیتونیم که تو تلویزیون بیام اصلا عکسش رو بگذاریم. ببینید تا چقدر بالاخره افکار بسته هست توی کشور. یه سری افرادی تا این اندازه خوشمغزی دارن که حاضر نیست که تصویر یک نابغه ایرانی رو که برای ایران افتخار آفریده تصویرش تلویزیون بگذاره. حالا شما اطلاع دارید که ما البته خانم میرزاخانی جایزه نوبل نگرفته بود، جوایز بسیار مهمی رو گرفته بود در دنیا که به هر حال بسیار قابل من بود که جایزه نوبل، حالا جایزه فیلدز بودش، این چیزی که من الان سرچ کردم و همین در آن واحد نگاه کردم، مدال طلای المپیاد جهانی رو گرفته بود و به هر حال چهره بسیار الهام بخشی بود برای حداقل زنان و دختران ایرانی. و از حالا یک زن ایرانی که زنان بسیار تاثیرگذاری ما در ایران داریم، حالا بهش اشاره کردید، به خانم مهسا امینی هم اشاره بکنم که بعد اون اتفاقاتی که افتاد، به نظر من شاید یکی از تاثیرگذارترین زنانی که شاید خودش هم نمیخواست این گونه تاثیر بگذاره مهسا امینی بود و بعد از اون ماجرایی که اتفاق افتاد. فکر میکنید با توجه به این که حالا نمیخوام اصلا وارد واقعه‌های پس از کشته شدن مهسا امینی و مسائل این چنینی بپردازم، فکر میکنید که چقدر اون واقعه تبدیل شد به یک نقطه عطفی برای اینکه زنان در جریان حالا آزادی خواهی خودشون، در جریاناتی که
دنبال این هستن که به هر حال به حقوقی که میخوان برسن. به هر حال هر کسی یه حقی داره، میتونه از حقش در واقع مطالبه بکنه، پیگیری بکنه تا حصولش. فکر میکنید آیا مهسا امینی اون واقع یک نقطه عطفی در تاریخ فرهنگی زنان به شمار میره یا نه؟ چطور شما اون واقعه رو تحلیل میکنید؟ ببینید بالاخره حالا این یه واقعی بود که ممکن بود که در هر زمانی برای هر فرد دیگری یه همچین اتفاقی بیفته. خود اون واقعه خیلی مهم نبود. ببینید بالاخره یه دختری اومده در تهران به خاطر حالا وضعیت حجابش که حالا خیلی هم دارن حجابش خیلی هم بد نبوده، دستگیر کردن، رفته بردن، بعد از مدتی جنازه‌شو تحویل دادن. ممکن نمونه‌های دیگری هم حتی ما داشته باشیم از این نمونه‌ها که اتفاقات اینطوری افتاده باشه. اینا اون چی که مهم بود این بود که یک سری مطالباتی در کشور وجود داشت و این مطالبات همینطور رشد کرده بود، به یک نقطه‌ای رسیده بود. اینا منتظر یک جرقه بود. اون جرقهش همون فوت مهسا امینی بود که اتفاق افتاد. اون جرقه که خورد بالاخره یک مرتبه یه جنبشی یا یه خیزشی در کشور به وجود آمد که نهایتاً با اون شعاری که داده شد که یک شعار خیلی مطلوبی بود، برای همه دنیا مطلوبه، زن، زندگی، آزادی، هم بالاخره هم دنبال زندگی هستن، هم در دنبال آزادی هستن، هم بالاخره به عنوان زن، به عنوان یک شخصیتی که نیمی از جمعیت دنیا رو تشکیل میده. این شعار، جذابیت این شعار باعث شد که این خیزش خیلی اوج بگیره و ممکنه این اتفاقات در آینده هم بیفته، حالا نه به عنوان مهسا امینی یا چیز دیگه، یه جرقه دیگری ممکنه. از این بود میگم که شما به نظرتون چقدر اون ماجرا، یعنی ماجرای مهسا امینی، کشته شدنش و اون خیزش، جنبشی که معروف شد به زن، زندگی، آزادی، چقدر حتی تأثیر گذاشته در عدم ابلاغ لایحه حجاب عفاف؟ یعنی نمیتونیم اون انکار بکنیم، میشه؟ قطعا موثر بود. بله قطعا موثر بوده. حالا اسمشون نقطه عطف بذاریم یا اینکه بخاطر یک حرکت نوینی بگیم اتفاق افتاد که خب این حرکت الان میبینید کسی هم جلودارش نیست، یعنی کسی نمیتونه به هر حال دوباره این رو به عقب برگردونه. یعنی حالا حتی همین قانون عفاف و حجاب هم اگر بخواد اجرا هم بشود، با هر تلاشی که بخواد اجرا بشه باز اون تلاش ناموفقی خواهد بود، چون بدن اجتماعی دیگه باهاش همراهی نمیکنه، بدن اجتماعی نمیپذیره دیگه. اگه اجازه بدین وارد این مرحله دیگه بشیم، اون بخش آخر گفتگویی که خدمت شما هستم رو عرض میکنم خدمتون. جمهوری اسلامی در مقطع بسیار حساسی قرار گرفته. یکی از حساسیت‌ها شما بهش پرداختیم، موضوع آمریکا، موضوع اتفاقاتی که در سال 1403 به وجود اومد، مذاکراتی که الان در جریانه. یکی از موضوعات دیگه بحث جانشینی رهبری یا رهبری سوم جمهوری اسلامی هستش. به نظر شما چه فرایندهایی الان در حال پیگیری هست برای رهبری سوم و این آیا منوط هست به مجلس خبرگان یا تصمیمات در جای دیگه اتفاق خواهد افتاد؟ یه مقدار این اگه میشه برامون باز بکنید که فضای در واقع تصمیم گیری یا تصمیم سازی برای رهبری سوم چگونه خواهد بود؟ به هر حال من اعتقادم اینه که با توجه به بافتی که مجلس خبرگان داره و نوع انتخاب گزینش شده‌ای که همه این اعضای خبرگان دارن، اینا همشون بالاخره توی از یک فیلتری رد شدن که تو اون فیلتر صلاحیتشون بالاخره تایید شده و رفتن توی مجلس و حتی کسانی که حالا یه کمی فاصله و تفاوت داشتن اونها هم
نتونستن به این مریض خبرگان راه پیدا بکنن. یعنی شما یه شخصیتی مثل آقای دکتر حسن روحانی رو که رئیس جمهور کشور بوده، 16 سال دبیر شورای عالی امنیت ملی بوده، 5 دوره نماینده مجلس بوده، اونم تو کمیسیون‌های دفاعی یا امنیت و سیاست خارجی کشور بوده، این توی خبرگان راه پیدا نمی‌کنه. و بسیاری دیگر از افرادی که حالا شاید مثلا با ایشون به نوعی هم فکری در این زمینه ها داشتن. بنابراین اصولا ساختار مجلس خبرگان یک ساختار ویژه‌ای است که افرادی که انتخاب شدن و رفتن به مجلس خبرگان، اینها تایید صلاحیتشون بر اساس یه سری دیدگاه‌های سیاسی بوده. این یک نکته. نکته دومش این که خود اینها اصولا تاثیرگذار نیستن و انتخاب کننده نیستن. بالاخره عناصری هستن در خارج مجلس خبرگان که صاحب قدرت هستن، اونها هستن که دیکته میکنن بر اینکه حالا چه کسی احیانا در اون شرایط میتونه این منصب جانشینی رو داشته باشه. در اون زمان بالاخره حالا در اون شرایطی که ویژه‌ای که ممکنه پیدا بشه، اونها تعیین کننده هستن. حالا ممکنه که شما 5 تا کاندیدا داشته باشید، 6 تا کاندیدا داشته باشید، یا 10 تا کاندیدا اصلا داشته باشید، نامزدهای مختلفی داشته باشید. مهم اینه که اون عناصری که از بیرون دیکته میکنن باید روی کی دیکته کردن، اون رو اونها انتخاب خواهند کرد. خارج اون اونها نمیتونن تصمیم بگیرن. خیلی صحبت ها میشه روی اینکه آقای سید مجتبی خامنه‌ای رهبری بعدی هستش. جنجال های مختلفی هم شده، توی مصاحبه های مختلفی هم برخی از افراد این رو مطرح کردن، هرچند که من از خیلی زمان پیش نوشتم به نظرم نمیرسه که گزینه بعدی رهبری سید مجتبی خامنه‌ای باشه. چقدر احتمال میدین شما روی این گزینه؟ چون خیلی راجبش بحث شده و صحبت شده و اظهار نظر شده، ازتون میپرسم. ببینید، به هر حال یکی از کسانی که خب خیلی روش بحث شده و میشه در جامعه مطرح هست، همین ایشون هست که میگن آقای مجتبی خامنه‌ای مثلا رهبر بعدی خواهد بود و بعید نیست که حالا کسانی هم که صاحب قدرت هستن در کشور و اشاره کردم که اونها میتونن رأیشون رو دیکته بکنن، به دنبال ایشون باشن. ولی این که حالا خود مقام معظم رهبری واقعا این رو بپذیره و یا قبول داشته باشه، چون به حال ایشون میدونن که حالا من شنیدم که گاهی هم اشاره کردن که این مسئله موروثی نیست که و نمیخوان یه همچین سابقه ای رو در جمهوری اسلامی به جا بگذارن که بگن که بله اینا بر اساس موروثی مثل حالا سایر کشورهایی که وقتی یک رئیس جمهوری هم که به هر حال از دنیا میره میبینی فرزندش میشه رئیس جمهور بعدی و امثال اینها، نمیخوان یک چنین اتفاقی بیفته. ولی خب عناصری هستن در کشور که به جد این مسئله رو دارن دنبال میکنن. تکنیکی چقدر قابلیت داره؟ یعنی یادم میاد که آقای خامنه‌ای توی همون مجلس خبرگانی که راجب رهبری ایشون صحبت شده بود، میگه موضوع به لحاظ فنی ایراد داره. یعنی این جمله آقای خامنه‌ای بوده اون موقع. آیا به لحاظ فنی اصلا امکانش هست که سید مجتبی خامنه‌ای رهبر بشود؟ حالا این دیگه بالاخره باید، چون شما اهل فنین دیگه، از خانواده اهل فنین دیگه. بله، منتظر حوادث باید بود. این که حالا تو چقدر ایشون بتونه مقبولیت داشته باشه با توجه به اینکه به هر حال ایشون عملاً در ظاهر هیچ وقتی برای جامعه شناخته شده نبوده، حتی برای خبرگان هم خیلی شناخته شده نبوده. یعنی ایشون از نظر ظاهری عمدتاً خب مثلا یه استادی در حوزه علمیه بودن و تدریس میکردن، غیر از این دیگه نقش دیگر خیلی به ظاهر کسی دیده ندیده. بنابراین حالا باید دید تا چه اندازه
چون برخی یک تعبیری دارن، میگن که ممکنه که اون سناریویی که در عربستان سعودی اتفاق افتاد همون سناریو در جمهوری اسلامی هم ادامه پیدا بکنه. مثلا دارم میگم این فرضیاتی هست که مطرح میشه، سناریوهایی هست که برخی از افراد خصوصا توی شبکه‌های مختلف هم راجعش صحبت میکنن، میگن که ممکنه سید مجتبی خامنه‌ای رهبر بعدی بشه، همانند بن سلمان که یک سری آزادی‌های اجتماعی رو ایجاد کرده، اون هم بیاد یک سری آزادی‌های اجتماعی رو ایجاد بکنه. اصولا در ساختار جمهوری اسلامی آیا رهبر بعدی میتواند جای پایش رو خیلی فراتر از اون چه که آیت الله خامنه‌ای داره میگذاره مسیرش رو تغییر بده؟ چون به نظر میرسه که آیت الله خامنه‌ای هم اگر مسیری رو خواست تغییر بده یا بخواست نسبت به آیت الله خمینی، خیلی در سالهای اولیه نتونسته کاری رو انجام بده، یعنی تغییر خاصی رو انجام بده و اصولا این امکان شاید به لحاظ فنی مهیا نباشه. چقدر فکر میکنین رهبر آینده بتونه اصلا به لحاظ فنی، به لحاظ اینکه شما ساختار قدرت رو میشناسید، بتونه خیلی از اون ریل گذاری که الان آیت الله خامنه‌ای انجام داده فراتر بده؟ مثلا یه دفعه ممکنه رهبر بعدی هر کسی که میخواد باشه، چه سید مجتبی خامنه‌ای، چه هر فردی که چه مجلس خبرگان چه هسته سخت قدرت او رو تعیین بکنه، آیا میتونه یه دفعه بیایم با آمریکا مذاکره بکنیم، ما دیگه با اسرائیل دشمنی نداریم، این آزادی اون آزادی، این امکانات وجود داره یا چطور خواهد بود؟ ببینید این که حالا هر کسی بیاد سر کار، چه ایشون چه کسی دیگری، یک نفری بشه مثل محمد بن سلمان، هیچگاه چنین اتفاقی نخواهد افتاد. چون محمد بن سلمان اصولا اصلا همه معادلات داخلی عربستان سعودی رو برهم زد، اصلا هم در روابط خارجیش، یک کشوری که در طول 100 سال مثلا به آمریکایا متصل بود و وابسته به آمریکا بود، یه مرتبه اومد تغییر داد، روابطش رو با چین توسعه داد، با روسیه توسعه داد و یه توازنی در روابط خارجیش برقرار کرد، هم در روابط داخلیش که یه مرتبه شما میبینید که اون برنامه 20 که تنظیم کرده که اصولا اینا دیگه اصلا روی نفتشون خیلی فکر نمی‌کنن، عموما تمام درآمدهاشون دارن سایر صنایع غیر نفتی دارن میکنن، یا بحث توسعه‌ای که اینها در نظر گرفتن. اون اتفاقی که تو ایران حتما نخواهد افتاد که فردی بتونه اون مسیر رو به اون صورت پیش ببره. اما اون چه که هست، بالاخره اگر این چارچوبه نظام به همین صورتی که هست حفظ بشه و این قانون اساسی به همین صورت هم که هست حفظ بشه، حالا ممکنه فرد دیگری بیاد قطعا ریل رو عوض خواهد کرد، یعنی احساس میکنن که دیگه رو این ریل نمیشه حرکت کرد. بالاخره هر کسی بیاد یک رهبری دارای اختیارات خاص خودش هست، دارای صلاحیت خاص خودش هست، تصمیمات جدیدی میتونه بگیره، قاطعا این تصمیمات متفاوت خواهد بود از آنچه که الان هست. اما اگر که اصلا این ساختار به هم بخوره، اون دیگه اصلا یک وضعیت دیگری پیدا میکنه که دیگه حالا اونجا ممکنه که عذر میخوام صداتون رفت. صدای من دارین؟ ببینید هر کسی که بخواد در دوره بعد بیاد سر کار، هرگز اتفاقی در عربستان سعودی افتاد نخواهد افتاد که یه فردی بشه مثل بن سلمان. بن سلمان وقتی آمد اصلا کلا وضعیت عربستان سعودی رو به طور کامل تغییر داد. در سیاست خارجیش روابط متوازنی با روسیه و با چین برقرار کرد، در حالی که در طول این 100 سال گذشته، یعنی از زمان سلطان عبدالعزیز که بنیانگذار عربستان سعودی بود تا به امروز، خب یک روالی بود که عربستان به آمریکا وابسته بود، به انگلیس وابسته بود، با غرب کار میکرد. یه مرتبه اینها سعی کردن با شرق هم یه توازن ایجاد بکنن. در سیاست اقتصادیشون تغییرات اساسی و بنیادی آنها ایجاد کردن. طرح توسعهشون رو که حالا یه طرح 20
دارن دنبال میکنن و اون شهر نئوم که دارن میسازن، اینکه اصولا به دنبال این هستن که عموم درآمدهای نفتیشون رو تو صنایع غیر نفتی بردارن ببرن و سرمایه‌گذاری در خارج از کشور بکنن. این تغییرات اساسی هست که در داخل کشور اتفاق افتاده. از مهمترین کارهایی هم که شد اینکه از روز اولی که عربستان سعودی پایه‌گذاری شد اصلا اینا آمدن و قراردادی که توافقی که با این محمد بن عبدالوهاب بستند که وهابی ها اصولا شانه به شانه حاکمیت همیشه حرکت میکردن و دولت های مختلفی که بیامدن، پادشاهان مختلفی که بیامدن نمیتونستن خارج از اون چارچوب وهابیت عمل بکنن. محمد بن سلمان اومد همه بساط رو زد به هم. پس بنابراین تو ایران همچین اتفاقی هیچ وقت نمیفته که یه تغییرات بنیادی به اون معنا اتفاق بیفته. اینا بله، اگر که چارچوب جمهوری اسلامی همین باشه با این قانون اساسی و با این شرایطی که هست، حالا ممکنه هر کسی بیاد یک سری تغییراتی هم حالا بده تو دیدگاهاش. بالاخره یه رهبر جدیدی است که میاد سر کار، سلیقه خاص خودش رو داره، دیدگاه خاص خودش داره. ممکنه بگه رهبر قبلی هر چه بوده نظر خودشون عمل کردن، من میخوام نظر خودم رو عمل بکنم، ریل رو عوض بکنم تا اندازه یا در سیاست خارجی یا در مسائل اقتصادی داخلی یا مسائل اجتماعی داخلی. اینها اگر که اصولا اصلا ساختار تا اندازه‌ای بخواد عوض بشه، یعنی اصلا بیاد قانون اساسی عوض بشه، اون دیگه اصلا یک شکل دیگری پیدا خواهد کرد. تو اون شرایط میشه گفت که تغییرات بنیادی هم اتفاق خواهد افتاد. پس میشه اینطوری تفسیر کرد که با شرایط موجود حتی اگر رهبر هم تغییر پیدا بکنه و ما رهبری سوم رو داشته باشیم، حداقل در یک دهه ابتدایی آش همین هست و کاسه همین. حالا نه اینکه به این صورت که حالا همین آش و همین کاسه اینطوری باشه، حتما تغییراتی خواهد شد. منتها شما این نتیجه‌گیری رو از صحبت من نکنین. من خودم اون چیزی که دارم میگم این تغییرات یا یک تغییرات جزئی خواهد بود یا یک تغییرات کلی خواهد بود. کلی در زمانی است که ساختار دچار تغییرات بشه. ساختاری که تا پیش از به نظرتون، یعنی فرمودین که ساختار که تا پیش از رهبری سوم که به نظر نمیرسه که تغییر بکنه، یعنی آقای خامنه‌ای نه خیر. تو بحث جانشینی رو مطرح کردید. بله. تا رهبر سوم بخواد مستقر بشه و بخواد جا بیفته و اینها، حداقل یه 5-6 سالی طول میکشه تا بخوان مثلا کارشناسا بیان طراحی بکنن پیشنویس قانون اساسی بعدی رو، اونم یه 2-3 سالی طول میکشه. یه دهه اتفاق میفته به نظرم. خوشبینانه. حالا به هر حال به عمر ما قد میده آقای جنتی که ما یه تغییری رو ببینیم. بله، یعنی شرایط کشور به گونه است که این کشور اگه بخواد بازسازی بشه و عقب ماندگی هاش بخواد جبران بشه، این یک دوره 20 ساله یا 25 ساله نیاز داره که بتونه این مشکلات رو که داشته، ناترازی هایی که داره، گرفتاری هایی که تو حوزه های اقتصادی داره، اینها رو بتونه رفع و رجوع بکنه. باز هم متاسفانه فاصلش با کشورهای همسایه خودش بسیار زیاد خواهد بود، چون هم به سرعت دارن به سمت توسعه پیش میرن. همین کشورهای حوزه خلیج فارس، کشورهای شمالی ما در آسیای میانه، ترکیه در کنار ما، در خود عراق، در به حساب مرزهای غربی ما داره به شدت علیرغم به جنگی که حالا 8 سال با ما داشته داره به سمت توسعه پیش میره و سرعت و شتاب این توسعه انقدر زیاده که ایران هر اندازه هم تلاش بکنه باز نمیتونه خیلی فاصلش رو با اونا کم بکنه. و اینکه سوال آخرم با توجه به همین نکته‌ای که فرمودید در ابتدای مصاحبه، این
تحسنی که در مقابل مجلس شدهش یا اون حملات توییتری که در خصوص لایحه دفاعی اتفاق افتاد، به نظر میرسه که تندروها که ما میدونیم دقیقاً چه طیفی رو راجع به صحبت میکنیم، یک مقابله آشکاری رو با آیت الله خامنه‌ای آغاز کردن. به نظر شما آیا یک پروژه‌ای به نام عبور از رهبری، عبور از آیت الله خامنه‌ای توسط تندروها کلید خورده؟ این رو شما میبینید؟ ببینید اینها حالا تندروها رو اگه بگیم جبهه پایداری در به حساب رأسش یک طیفی هست دیگه، طیف تندرو، از اون رادیکال های خیلی تند هستن تا حالا آدم های ذره معتدل تر، کاسه های داغ‌تر از آش دیگه، منظورم اون هست. اینها دو تا گروه هستن. یه گروه هستن که واقعا وفاداریشون نسبت به رهبری کاملا حفظ شده، اگر یه جایی احساس بکنن که رهبری نظری دارن اون نظر رو حتما دنبال میکنن، عمل میکنن. ولی یه گروهشون هستن که قطعا از رهبری عبور کردن و حتی مواردی که ایشون حالا دستور بیدن یا حالا نظر ایشون رو میدونن که چی هست، ولی باز در عین حال علیرغم نظر ایشون عمل میکنن. یا حالا ما نمونه‌اش تو برخی نماینده‌های خود مجلس داریم که در بعضی از موارد با اینکه میدونستن نظر رهبری چی هست ولی در عین حال دقیقاً برخلافش عمل کردن. خب اینجا صدا به دلیل اشتباه من قطع شده. از آقای جنتی میپرسم که نمیشه با شما گفتگو کرد و از پدرتون نپرسید آیا با پدرتون راجع به همین دغدغه‌ها صحبت کردید؟ نظر ایشون چیه؟ ایشون چه نگاهی داره و وقتی شما دغدغه‌ها رو مطرح میکنید چه پاسخی دریافت میکنید؟ آقای جنتی پاسخ میدن. خب دیدگاه‌های ایشون که خب دیگه ایشون بیان کردن در جاهای مختلفی، یعنی همه با دیدگاه‌های ایشون کاملا آشنا هستن. نه حالا ما شاید مثلا در دوره‌های گذشته تا در 15 سال قبل تو بعضی مسائل وارد بحث می شدیم راجع به مسائل، ولی خب هم ایشون بالاخره فکرشون کاملا شکل گرفته روی نکته‌ای، هم من فکرم شکل گرفته، یعنی کاملا دو تا به حساب موضع کاملا مخالف هم دیگه است، از نظر سیاسی نه از نظر عاطفی. از نظر عاطفی که خیلی ایشون برای من مورد احترام هستن و خب گاهی یه سری بحثایی میکردیم، بعد من دیدم که نه ایشون میتونه روی من تاثیر بذاره نه من میتونم روی ایشون تاثیر بگذارم و بعد هم ممکنه که یه وقتی احیانا به محاجه بکشه و خلاف اون ادب اخلاقی باشه که حالا مثلا ما نسبت به پدر باید داشته باشیم. لذا دیگه بحث نمی‌کنیم راجع به این مسائل اینطوری، بیشتر بحث‌های عاطفی و خانوادگی و بحث‌های غیر سیاسی یا بعضی وقتا. اینجا هم اشتباهاً صدا قطع شده. پرسیدم حال احوال پدرشون چطور هست، به لحاظ جسمی شرایطشون در چه وضعیتی قرار داره؟ خوبه، غیر از حالا کهولت سن که حالا طبیعتاً یک ضعفی رو همراه داره، خوشبختانه بیماری خاصی ندارن. خب اینجا هم صدا همچنان قطعه. از ایشون تشکر کردم بابت وقتی که گذاشتن در گفتگوی با من در عبدی مدیا شرکت کردم و از ایشون پرسیدم با توجه به اینکه آقای عراقچی هم در تلویزیون رسما گفتن که سال آینده سال سختی هست، ایشون سال آینده رو چطور پیش بینی میکنن و جنبندی صحبت هاشون. دیگه اینکه حالا سال سخته ظاهرا همگان برانن که سال خیلی سختی است، کسری بودجه دولت فاحش هست. حالا اون چیزی که قبلا گفته میشد شاید 1,800,000,000 همت در واقع کسری همت با کسری بودجه داشته باشیم. خب اگر که توافقی صورت نگیره و اونگونه که ترامپ دنبالش هست که نفت ما رو به صفر برسونه یا وزیر خارجش میگه ما میرسونیم به 100,000 بشکه در روز، خب طبیعتا
یه بخش عمده از درآمد کشور هم از نفت دچار مشکل میشه. باز این علاوه بر کسر بودجه خواهد بود، چون ما در بودجه کل کشور دیدیم که الان 1.5 میلیون بشکه نفت صادر میکنیم و این بودجه بسته شده و با همه این حرفا کسری داره. اگر که این 1.5 میلیون بشکم فروش نره که دیگه واقعا شرایط خیلی سخت و وحشتناکی پیش خواهد آمد. و حالا ناترازی های برق و گاز و امثال اینها هم که هست که رفع این ناترازی ها به این سادگی نیست، زمان زیادی رو به خودش اختصاص میده که نیروگاه های جدید بخوان بسازن یا بتونیم ما مثلا گاز رو به اندازه کافی تامین بکنیم، با توجه به اینکه حالا پارس جنوبی به هر حال بسیاری از شرکت های خارجی اساسی رفتن و ما الان اخیراً یه مقدار کار رو به بعضی دوست شرکت داخلی واگذار کردن که معلوم نیست کی به نتیجه برسه. بنابراین خلاص شرایط سختی است و خب این مشکلات اقتصادی و فشارهایی که داره وارد میشه در اثر تورم طبیعتا نارضایتی ها رو هم افزایش خواهد داد و باید شاهد یک سری مشکلات اجتماعی و تظاهرات خیابانی هم احیانا باشیم اگر که به همین روال بخوام پیش بریم. جنگ که به نظرتون نمیشه؟ میشه؟ جنگ نمیشه. جنگ ببینید وضعیتی است که ایران که نمیخواد بجنگه، کشورهای منطقه هم هیچ کدوم نمیخوان جنگ صورت بگیره، آمریکایی هم نمیخوان خودشون وارد جنگ بشن. تنها اسرائیل هست که بیشترین تلاش رو میکنه برای اینکه احیانا بالاخره پای آمریکا رو بکشه به یک درگیری با ایران، اینکه حالا تا چند روز آمریکایی‌ها تدبیر به خرج بدن و اونها هم اجتناب بکنن از این امر. حالا یه قدرش وابسته به نوع سیاست‌هایی است که ما اتخاذ میکنیم، یه مقدار هم وابسته به خودشون هست که بالاخره منافعشون در چی هست. به این راحتی نمیشه گفت جنگ میشه. بالاخره شرایطی که منطقه شرایطی نیست که حالا کسی رو جنگ رو بپذیره. خود داخل آمریکا هم حالا با سیاستایی که خود ترامپ همش اعلام میکنه که همه جا میخواد جنگا رو برداره، تو غزه میگه جنگ نباشه و آتش بس بشه، و تو اوکراین میگه که باید آتش بس بشه و دیگه نمیاد دوباره یه جنگ رو تو خلیج فارس را بندازه. امیدوارم هر اتفاقی که بیفته به نفع ملک و ملت ایران باشه و امیدوارم که این تمام این اتفاقات به نفعی باشه که این مقدار شرایط مردم از این فشردگی و از این تنگناها خارج بشه. نمیدونم چه خواهد شد. من معمولا میگم وقتی زمانی دعا میکنیم که دعا در لحظه استیصال هست. امیدوارم خدا به استیصال ما مردم نگاه بکنه و یک مقدار فضا برای ملت فضای بهتری باشه. خیلی ممنونم از شما جناب آقای جنتی از اینکه وقت گذاشتید و لطف کردید این زمان اختصاص دادید. ازتون سپاسگزارم. خواهش می‌کنم، خیلی متشکرم. خوشحالم از اینکه این گفتگو رو با شما داشتیم. امیدوار هستیم که حالا بتونه در آگاهی بخشی و روشنگری تا اندازه موثر باشه.